درود به شما دوستان شعر داستان، خوش اومدید به سری داستان‌های کهن. این داستان شاهزاده و گل صداقت. سابسکرایب به کانال زریشا و لایک این ویدیو یادتون نره. با ما تا این ویدیو همراه باشید. سالها پیش توی یه سرزمین دور شاهزاده‌ای وجود داشت که تصمیم به ازدواج گرفت. او میخواست با یکی از دخترهای سرزمین خودش ازدواج کنه. به همین دلیل همه دخترهای جوان آن سرزمین رو به یک مهمانی دعوت کرد تا سزاوارترین دختر رو انتخاب کنه. در بین این دخترها دختری فقیر بود که شاهزاده رو خیلی دوست داشت و مخفیانه عاشقش شده بود. وقتی دخترک قصه ما میخواست به مهمونی شاهزاده بره، مامانش بهش گفت: دخترم، چرا میخوای به این مهمونی بری؟ تو نه ثروتی داری نه زیبایی خیلی زیاد. دخترک گفت: مامان، اجازه بده تا برم، تا شانس خودم رو امتحان کنم، تا حداقل برای آخرین بار اونو ببینم. روز میهمانی فرا رسید. شاهزاده رو به تمام دخترها کرد و گفت: من به هر کدوم از شما یک دانه گل میدهم و هر کس که ظرف 6 ماه زیباترین گل دنیا رو پرورش بده همسر من می شود. دخترک فقیر هم دانه را گرفت و خوشحال به خانه رفت و اونو داخل گلدان گذاشت. 3 ماه گذشت و هیچ گلی سبز نشد. دخترک با تمام علاقه به گلدان می رسید و به اندازه بهش آب و آفتاب می داد، اما بی نتیجه بود و هیچ گلی سبز نشد. سرانجام 6 ماه گذشت و روز موعود فرا رسید. اهالی روستا به دخترک گفتن به جشن نهایی نرو، اما اون گفت: نمیخوام که هم ناموفق محسوب بشم و هم ترسو. دخترک گلدون خالی خودش رو تو دستاش گرفت و راهی قصر پادشاه شد. دخترک به قصر رسید و در صف ایستاد، اما دخترهای دیگر را دید که هر کدام با گلهای بسیار زیبا و جالبی که داخل گلدان داشتند در صف ایستاده بودند. شاهزاده به گلها و گلدانها نگاه میکرد، اما از هیچ کدام راضی نبود تا اینکه نوبت به دخترک رسید. دخترک از اینکه گلی داخل گلدان نداشت خجالت میکشید، اما شاهزاده وقتی گلدان خالی را دید با تعجب و تحسین به دخترک خیره شد. رو به تمام دخترها کرد و گفت: این دختر ملکه آینده این سرزمین است. دخترهای دیگه با گلدونای قشنگی که داشتن حرصشون گرفته بود. همه به شاهزاده گفتن: اون دختر اصلا گلی تو گلدون نداره. شاهزاده گفت: درسته که هیچ گلی توی این گلدان سبز نشده، اما باید بدانید که همه دانه هایی که من به شما داده بودم عقیم و خراب بودن و اصلا نباید گلی از اون دانه ها سبز می شد. همه شما تقلب کردید، ولی این دخترک زیبا به خاطر صداقتش سزاوارترین دختر این سرزمین است. زیباترین منش انسان راستگویی است، حتی به ضرر. تا ویدیو بعد، بدرود.